6 تا خبر داریم راجع به اپل که اولیش اینه که اپل واچ بعدی که قراره بیاد میشه اپل واچ 10 و اپل واچ X احتمالاً اسمش باشه، مثل آیفون X که آیفون 10 بود. این اپل واچ یه دیتایی ازش لو رفته، مثل اینکه یه فایل کد ازش لو رفته که نشون میده 2/10 اینچ دیسپلیش بزرگتره. البته سایز بزرگش 2 تا سایز داره و سایز دیسپلیش حدود 2 اینچه. 2 اینچ بزرگتر از اپل واچ اولترا میشه. همین الان اپل واچ سری 9 1.7 اینچه و اپل واچ اولترا 1.93 اینچه و اپل واچ 10 احتمالاً 2 اینچ دیسپلی داشته باشه که خب دیسپلی بزرگش اومد تو خبرها. خبر بعدی اینه که برای آیکلود درایومون رو iOS 18 و macOS 15 یا همون سکویا ما وقتی میریم تو آیکلود درایو دیگه اونجوری نیستش که فایلامون رو همیشه آفلاین میکنه و روی سرورهای اپل نگه میداره. هر وقت لازم داریم باید روش بزنیم و دانلود شه. الان یه گزینه بهمون میده تو اپ فایل روی آیفون و آیپد و توی فایندر روی مک که میتونیم همونجا روی فایل انگشتمون رو نگه داریم یا رایت کلیک کنیم روش و گزینه کیپ دانلودد رو بزنیم، یعنی همینجوری دانلود شده نگهش دار، یه آفلودش نکن که فقط اینجا باشه هر خواستیم دوباره دانلود شه. که خب این هم سرعت رو میبره بالاتر، هم مصرف اینترنت رو میتونه بیاره پایین‌تر، به خصوص برای فایل‌های بزرگتر. خبر بعدی این که تو iOS 18 هنوز تو بتاش این نیومده ولی قراره بیاد، مثلا اینکه به زودی میتونیم برای پادکست ها چپتر بندی داشته باشیم. ببینین الان تو یوتیوب اسمش تایم استمپه و هر کدوم از این خبرها رو شما دارین توی یه تایم استمپ میبینین. برای پادکست این یه ذره سازوکارش متفاوته. روی یوتیوب اون زیر تایما رو می‌نویسی، مثلا می‌نویسی 2.0 شروع، اون تایتل شروع رو میزنی، بعدش تایتل بعدی، اینجوری زمانا رو میزنی. اما اینو در واقع این تایم استمپ ها رو موقع خروجی گرفتن داخل فایل mp3 mp4 این حرفامون میمونه و اونجوری میتونه بخونه. یعنی چون پادکست ها اینجوریه که تو یه فایل میدی و از طریق فید RSS پخش میشه توی پادگیرا از جمله اپل پادکست، ولی اینجوریه که روح به خود فایل اون داستانو میدیم و از طریق فایل این چپتر بندی ها پیاده میشه و از این بعد رو پادکست ها میتونیم این پادکست همون چند تا چپتره، چند تا بخشه اینجا عقب جلو کنیم و اسم هر بخش همون بالاش بهمون نشون میده. خبر بعد این که اپل پارسال دسامبر 2023 یه سرویسی ارائه کرد که کاربرا تو آمریکا بتونن خودشون ایراد دستگاهشون رو پیدا کنن و چک کنن ببینن مشکل دستگاه کجاست، حتی ایرادای سخت افزاری. و اگه یادتون باشه تو iOS 17 یه چیزی داشتیم به اسم دایاگنوز که قبلا نداشتیم. در واقع گوشی رو یه جورایی رو حالت DFU مود میبریم، اما DFU نیستش، دایاگنوز موده که به واسطش ما با یه گوشی، یعنی یه گوشی داریم که خرابه میذاریم روی این حالت یا میخوایم ایرادش رو پیدا کنیم میذاریم روی این حالت، با اون یکی گوشیمون شروع میکنیم چک کردن و یه سری دستورا رو میگه، ما انجام میدیم، میریم جلو تا ایرادا رو پیدا کنیم. حالا این سرویس از دیروز توی اروپا برای 32 کشور تو اروپا باز شده و میتونن ازش استفاده کنن. خیلی هم جالبه، لزوما هم لازم نیست اپ باشه، یعنی با سافاری هم میتونی بری تو صفحش و مدل گوشی رو میزنی، شماره سریال رو میزنی و میری جلو مراحلو. که من تست کردم کار نمیکنه، یه خط در میون یه حالتایی باز میشه ها، ولی کلا کار نمیکنه. بعد این داستان ABAB برای دستگاهایی که رو نسخه بتا هستن کار نمیکنه. یعنی الان من آیفونم روش iOS 18 بتاست، اگه الان من بخوام مثلا ایراد این گوشیمو پیدا کنم عملا نمیتونم، کار نمیکنه و باید نسخه های رسمی حتما رو دستگاهمون باشه. خبر بعدی هم ربط داره دوباره به همین خبر که یه اتفاق خوب داره میفته. ببین قدیما ما آیفونمون تعمیر میکردیم، تو هر باتری میذاشتی روش اوکی بود، لازم نبود باتری از اپل خریده باشی که خریدن باتری اپل از تو ایران خودش یه کار عجیب سختیه. یا دیسپلی،
دیسپلی خود اپل رو اصلا خیلی سخته خریدن و اون موقع اصلا نبود. از یه سالی به بعد که اپل شروع کرد، فکر کنم 2022 بود، شروع کرد کار کردن روی این که کاربرا خودشون بتونن آیفوناشون و محصولات اپلشون رو در واقع تعمیر کنن. از اون موقع این داستان اضافه شد و وقتی هم این داستان شروع شد این بازی رو بامبول در آورد که دیگه باید مثلا دیسپلی از خودم بخری، دیگه باید باتری از خودم بخری. حالا باتری متفرقه میبندی روش بالا میاد، ولی همش یه ارور و اخطار داری که این باتری متفرقه است، تقلبیه، فلان بهمانه. اپل از آخر امسال قراره یه ذره شلتر بگیره و باتری های متفرقه بدون گیر و گرفت روش نصب شه. همینطور قراره دیسپلی های متفرقه هم بدون گیر و گرفت روی آیفون همون بتونیم نصب کنیم. یعنی دیسپلی شکست عوضش کردیم دیگه یه بند اونجوری نیستش کار نکنه یا هی ارور ببینیم و اذیت کن نباشه دیگه. قراره بدون اذیت باتری و دیسپلی رو بتونیم عوض کنیم، خودمون یا تعمیرکارامون. آخرین خبرم اپل یه سری محصولات بلکین چیز کرده که اینا رنگای خیلی جیغی دارن. ببینید الان تو صفحه فروش اکسسوری های خود اپل که میای اینجا یه شلف جدید اضافه شده Colors That Pop که بجز اون بلکینایی که تابلو تریناشونه میبینین چیزای دیگه هم هستش، روکشا، این فلش درایو سندیسک، روکش ایرتگ و همیناست. خلاصه یه سری محصولات فسفوری با رنگ جیغ داده بیرون که کلن این شلف جدیدیه، نبود، از دیروز این اضافه شده به سایت اپل.